سلام، اینجا رادیو شمس است و من مرجان رستمی میزبان شما هستم. موضوع این قسمت از اپیزودهای ویژه زیگموند فرویده. زیگموند فروید در سال 1856 میلادی در منطقه موراوی متولد شد. او نخستین فرزند خانواده بود که از یهودیان گالیسیایی بودند. پدر فروید که تاجر پشم بود، نخست او را به لایپزیگ و در سال 1860 به وین برد. او علاقه‌مند به ادبیات بود و در زبانهای آلمانی، ایتالیایی، فرانسه، انگلیسی، اسپانیایی، عبری، لاتین و یونانی تخصص داشت. فروید در ابتدا قصد داشت در رشته حقوق تحصیل کنه، اما مطالعات خودش رو در زمینه پزشکی در دانشگاه وین در سن 17 سالگی آغاز کرد و با درجه دکترا در سال 1881 فارغ التحصیل شد. فروید سال 1886 با مارتا برنایز، نوه یک خاخام ارشد در هامبورگ ازدواج کرد و این زوج صاحب 6 فرزند شدند. فروید عصب‌شناس و بنیانگذار دانش روانکاوی و روشی بالینی برای ارزیابی و درمان آسیب‌های روانی بود. فروید بیش از اینکه روانشناس باشه، یک فیلسوفه. برنتانو، استاد فلسفه فروید، یکی از نظریه پردازای اصلی معاصر در مفاهیم ناخودآگاه بود. برنتانو در کتاب روانشناسی از دیدگاه تجربی امکان وجود ناخودآگاه رو مورد بررسی قرار داد. اگرچه برنتانو وجود ناخودآگاه رو رد کرد، اما مباحثی که اون مطرح کرد به فروید در این باره بسیار کمک کرد. فروید با توجه به بررسی‌ها و تحقیقاتی که بر روی بیمارانش انجام داده بود، ذهن و روان انسان رو تشبیه به کوه یخی در اقیانوس کرد که از 3 بخش تشکیل شده: نهاد یا همان اید، خود یا همان اگو، فرامن یا همان سوپر اگو. نهاد کاملا در بخش ناخودآگاهی و مربوط به غرایزه، جویای لذت و در جستجوی حیاته. فرامن در بخش پیش آگاهی ترکیبی از ناخودآگاهی و خودآگاهی است. بخش معیارهای اخلاقی و وجدانی ماست که فرهنگ، خانواده، مذهب و مفاهیم میتونن اونا رو بسازن. در واقع فرامن شامل آرمانها و اخلاقیاتیه که از جانب والدین و شخصیت‌های مقتدر جامعه در فرد درونی میشه. خود بخشی است که تعادل 2 بخش نهاد و فرامن رو ایجاد میکنه. همبسته با واقعیته. خود بخشی از شخصیت انسانه که وظیفه داره انرژی نهاد رو مهار و کنترل بکنه. خود با نظارت بر انگیزه‌های نامقبول اجتماعی نهاد رفتار رو تعدیل میکنه و در واقع امیال و آرزوهامون رو در جهت نفع ارزش‌های اجتماعی هدایت میکنه. خود باید بتونه بین غرایز و معیارهای آرمانگرایانه‌ای مثل اخلاقیات که فراخود تحمیل میکنه نقش واسطه رو ایفا بکنه. در نهایت به دنبال پیوستن اتریش به آلمان در سال 1938 فروید اتریش رو ترک کرد تا از آزار و اذیت نازی‌ها در امان باشه. در میانه سپتامبر 1939 سرطان سقف دهان فروید باعث درد فزاینده شدیدی برای او شد و به او اعلام شد که بیماریش لاعلاجه. آنا فروید میخواست که مرگ پدرش رو به تعویق بندازه، اما دوست و همکار فروید اونو متقاعد کرد که زنده نگه داشتن فروید بیفایده است و بالاخره طی 2 روز تزریق دوزهای معینی از مورفین باعث مرگ فروید در 23 سپتامبر 1939 شد. 3 روز پس از مرگ فروید جسدش در شمال لندن سوزانده شد. نسخه کامل این اپیزود رو میتونید از سایت آکادمی شمسه و همینطور نرم افزارهای دریافت پادکست بشنوید. فقط کافیه عنوان رادیو شمسه رو در نرم افزارهای پادکست خودتون جستجو کنید.
ممنون از اینکه با ما همراهید. رادیو شمسه.